هموطنان عزیز سلام باز را خوش آمدین به یک برنامه جدید. من قاسم تابان در خدمت شما. آرزو میکنم صحتمند باشین. تشکر از شما عزیزایی که چینل ما سابسکرایب کردین و کسایی که تانو سابسکرایب نکرده برای میلازک چینل ما را سابسکرایب کنین، عضو خاندان یوتیوب قاسم تابان شوین. دیگه انشالله که همیشه جور و صحت و سلامت باشین. امروز آمدیم با یکی از جاهایی که اینجا دیگه بخیر شما 100% میتونین، مطمئن هستم کسایی که دوستایش در ویرجینیا، مریلند و همچنان واشنگتن دی سی امریکاست اینجا میبینین. اینجا امروز کل افغانا جمع شده، یک بازاری را به نام افغانا جور کردن. ماشاءالله در قلب امریکا بازار را به نام افغانا جور کردن. اینال میریم که در این بازار فامیلا همگیش اشتراک کردن، کباب کردن، دیگه پلاو آوردن از خانه، فرشار آوار کردن و خیمه زدن. دیگه طفلا ببینیم که این با همی جای یا همی باغی که امروز قرار است بریم چه امکانات را در خدمت افغانا قرار داده و لباسای برندهای افغانستان است. اینجا گندای افغانی است، لباسای محفلی است و همچنان ساری دامن است، پنجابی است، خیلی چیزای دیگه، آثار عتیقه است، آثار چه میگم ماندگار است. ببینیم خیلی چیزای دیگه است، شما را با خود شریک میکنیم. بیاین بریم، شاید دوستای شما هم در اینجا باشن. یا الله. در بازار امروز تا که داخل شویم میبینی که موترهای آیس کریم چقدر زیاد آمده، به خاطر که هوا بسیار گرم است. طفلا آیس کریم زیاد نیاز داره و بازار از یام ماشاءالله دیگه امروز گرم است. ببینید که از هر نوع مردم در اینجا آمدن. مردم افریکان است که افریکان بگویم به گفته خودشان دیگه. البته مسلمانایش دیگه ترکیه هستن، هندیا هستن، پاکستانیا هستن، مختص به افغانستان نیست، اما شور و هیجان افغانستانی های عزیز داره. چقدر ببینین خیمه آماده است به خاطر فروش اجناس. البته این خیمه تا جایی که ما پرسیدیم قبل از قبل مثلا یک هفته یا 2 هفته پیش یاد سایت خود میمانند که این تو یک مراسم برگزار میشه و این خیمه به 3 روز یا 4 روز یا 2 روز یکی هستن به کرایه داده میشه که اینجا افغانای ما ماشاءالله بسیار کرایه گرفتن. کرایه شاید قدر بلندم نست، نمیفهم که از 100 شروع میشه تا 300-400 نظر به جا و نظر به کلانی فضایشان است. دیگه افغانای ما بسیار در اینجا خیمه گرفتن، لباسای پنجابی آوردن. اینا ببینین که مردم جمع جوششون زیاد است و در حال خریدن هستند. اینی هم دوستا اینا افغانی بود. سلام علیکم. جان کجا هستن؟ خوب است. چای فامیلا خوب هستن؟ خوبم آمدن. جور بخیر. خوب هستن؟ جانتون جور است؟ بخیر هستن؟ اسم مبارک. مبارک. ما هستم اینجا بعد از تجارت خرد قالینی گرفتیم. ماشاءالله. امروز یک نمایش داریم در تاریخ 11 است به نظر 11 می است. مسجد ترکا دیانت سنتر است، ترکا است. برای درست بود دیگه. چطور بود جمع جوش مردم؟ چطور بود خریدار؟ چطور بود پیسا رو چطور جمع کردیم؟ پیسا رو جمع نکردیم، خب بعد پشت مردم حسابش کردیم دیگه. بخیر پیسا میاد میره نزدیک. چی خودت چی داری که برای دوستا بگو؟ چی از گلم است؟ چی از گلم دارم، گلم دارم، ترکیش دارم. ماشاءالله بریم یک سعادت بزنس برام افغانستان ترادیشنال میشه. بیاین گیره بگی بیاین ما اصلا غیر مستقیم هست میفهمی اینکه ما افغانا رو معرفی میکنیم که اونا بسیار قوی مردم هستن. این میدیا که چرا کم نشان میدن یا مردم ما نیستیم. Afghan ladies are very strong, they are very strong and powerful people. So we just start this business that we show for all the people of America that Afghan people are strong. Anything that is mentioned in the media, that everything's opposite of that. We are very positive guys. Just this is the virtue of the media that we are introducing something opposite. ماشاءالله انگلیسی تنم خدا خوب است. Exactly, I know. Just 4 years before. ماشاءالله در 4 سال قدر انگلیسی آزانم میته. خود دوستا ما خیلی چند دقیقه رقت میکنیم بعد دوباره گپ میزنیم. به احترام با وطندار و دوستا به همه سلام بیادر. یاد ما وطن ما اینجا هستیم، قلب ما در افغانستان هستیم. دوباره میایم آزان خلاص ما همه سلام میگیم. خداحافظ. خداحافظ دوستا. السلام علیکم دوستا. آزانم است. خو نام خدا افغانا چقدر بی‌بارک کردن. السلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ اسم مبارک شما؟ عتیق احمدی. عتیق جان احمدی. خوب هستین ان شاء الله؟ فامیلا دوستان دیوالا خوب است؟ چی آوردین امروز؟ بخیر ماشاءالله. دوستای نازنین ببینید که
تابلوهای چی است، نقاشی است، چقدر نقاشی های مقبول اولالا ببخشید بسیار زیاد کاله چپانشه. سعی کنین دوستا چقدر تابلوهای مقبول داره. اینجا رو ببینین، به به چقدر زیباست. درباره از این حتما میپرسیم دوستا. ما به خاطر آزان کمک گپای خود مختصر کرده بودم، آزانم خلاص شد. خب این نقاشی ها از کی است؟ کی میکشه ایرا؟ این کارهای خودم است دیگه. ماشاءالله. مدرن سبک جدید است که از استاد شب که نقاشی چهره دست کشور ماست که این سبک روش کار میکنه. یک مدت همراه من همکاری کرده، یک کار میکنم با سبک ریالیستیکی و واقع‌گرایی را هم پیش استاد مشهور معروف کشور خود محمد شریف بهرام فعلا خواهد کرده. خدا بیامرزه. کار کردیم، من دوره باشم کار کنیم. خب غیر از این چهره هم نقاشی میکنین یا مثلا یه خود نام خدا چقدر عکسای هم تو نقاشی های بسیار زیبا و دیدنی است، چهره هم نقاشی میکنین دیگه؟ بله چهره هم کار میکنم، اصطلاح طبیعت ویژان کار میکنم. سلام خوب هستین؟ نه شما معرفی شدین با آثار عتیق جان نازنین که چقدر آثارهای مقبول داره، این خودتان ببینین. این آثار ما کابل ما نتونستمش انتقال داده، بسیار سایزهای کلان رنگ روغنی شد، سبکای ریالیستیکی که این سبک هم از جناب مرحوم استاد محمد شریف بهرام آموختیم. ما دو سبک کار میکنم دیگه. چقدر مقبول آثارها دارین. به این تبلیت پر است. چقدر ایره مقبول کشیدین، یاد و خاطره افغانستان رو برقرار احیا کردین به افکار ما. زنده باشید دیگه. یعنی تابلو است که تخیل خودم کار کردیم از طبیعت چقدر زیباست. روش طبیعت افغانستان است، بس سبک و روش تخیل کار دقیقاً بسیار مقبول است. تخیل کار کردیم اینجا زیادتر از دیگه. خب شاید کلش حتما نام خدا برنامه چقدر دوستا مقبول است. سعی کنین. این آثار ما نتونستم متاسف انتقال داده. این دستایزهای بسیار بزرگ و کلان بودن دیگه، به خاطر از اینکه تخریب نشن در راه در سفر زحمت کشیدین باید خچی نشه. دیگه اینجا باز دوستایی که خواستشان باشه باز بشه برشان کار میکنیم. حتما دوستا، کسایی که علاقمند است که منظره های زیبای افغانستان داشته باشن، نقاشی ریال شما است که این تخیل خودم کار کردیم که چقدر تخیل زیبا دارین. مطمئن چیز میگم که از صفحه پربیننده شما کارهای شخصی خودم است که تمام نقاشی فیسبوک چیزا دارین، میشه بگین صفحه فیسبوکتون؟ صفحه فیسبوک به نام عتیق احمدی است. در انگلیسی است؟ بله. ان شاء الله که دوستا پیدا کنین عتیق احمدی، آثارا رو ببینین. اگر علاقمند بودین میشه که مسیج کنین، آردر بتین. در هر کجای امریکا باشین، دنیا باشین، براتون عتیق جان آماده میکنم. بسیار خوش شدیم عتیق جان، آثارای تا دیدیم. یکی از آثارهای دیگه است. تخیل است. تخیل است که یار نازنی وطن خودم دیگه. واقعیتش وقتی که برنامه کم است، خوب شد که همین تا آمدیم آشنا شدیم با همچون شخصیت ها، با همچون هنرمندا، با همچون کسایی که واقعا افتخار ملی و افتخار افغانستان هستند. زنده باشه عتیق جان. ان شاء الله که ما شما رو فالو میکنیم، دوستان ما فالو میکنن، باز دوباره پیشتان بر میگردیم. تشکر. خوش شدیم. خدمت نیست برای ما. یک چای قربانتان. تشکر. سلامت باشین. روشن سه. سلام علیکم. بیاین داخل بیاین. شما از کجا پیدا شدید؟ ما کجا سلام علیکم. من از این میتونم ما قاسم که یک جای ببینم باز نگه قایم نگم بگیم همیشه تمثیل بود. روشن چطور شد که اینجا آمدین؟ ما خیلی دور است. یک ویدیو خودت دیدیم ماشاءالله که اینجا آمدیم به این باز زیاد خود از اینا هم ویدیو انداختن. یا سایت ها زیاد انداخته. باز آدرس اگر چی اومدیم نام خدا این 2 ساعت 2.5 ساعت را دور است. روشن صاحب وطندارای خود دوست داره، هموطنای خود دوست داره، آثار وطندارای خود دوست داره. این 2 ساعت درایو کردین واقعا که دل جرأت میخواد. نه دل جرأت ورسا تیلم میخواد. مایلج هم میخواد. روشن صاحب خوش آمدین. نزدیک هستین دیگه، شب جای نرین، حتما 100% مهمان ماستین دیگه، چون خیلی نزدیک هستین. باور کن که ما
تصادف بود خبرش. از خانه شاید یک 10 دقیقه فاصله داشته باشیم یا 8 دقیقه. باشه شام اینجا باشه، نان میخوریم، شاو خانه ما میره روشن صاحب نان نوش جان میکنیم، از آنم اینجا باز بخیر. نه ما یک جای دیگر وقت وعده کرده آمدیم. نه دیگر باز اونام گفتن خیر ما همینجا میم باز پس گرد میریم. خب کسایی که ما را میمون کرده. میمونی تو باز چیز میشه. اگر تنیم سر نه دفتری پروانه داره. خب خیر شما گپ بزنید رو. با اجازه. روشن صاحب باز پیدایتان میکنیم. دوستا خیلی بریم ان شاء الله که روشن صاحب مصروف هستن، اگر وقت داشتن باز شب میریم دیگه خانه. تشکر عتیق جان. خوش شدیم از دیدارتان. یک چای او سرد میتونم. زنده باشین، سلامت باشین، خدا نگهدار. تشکر است. خدا نگهدار. زنده باشین، سلامت باشین، یک دنیا تشکر. قربانتان. خوش شدیم بسیار زیاد. خوش شدیم. تشکر بسیار زیاد، همه که گفتین برای ما رسید، افتخار ما هستین واقعیتش. بخیر باشین. تشکر. اما اینا که من باش که ماندم ببخشید. نه تشکر. ما آوردین، تشکر بسیار زیاد. میبینیم باز بخیر. قربان. نه آوردین. خب بگی خیر یک بوتل بگیریم که باز نگوین که ما سلای ما را چی نکرد، قبول نکرد. دوستا سعی کنین چه خوب یخچالک داره اینجا. تشکر بسیار زیاد. تشکر عتیق جان. تشکر. زنده باشین. تشکر. میبینیم باز. یک بیاد وطن یک جنسنگ انرژی میگه بیاد وطن یک جنسنگ انرژی بتونید. چطور؟ ما یک قدر کجا ببرم؟ آواز نام خدا جنسنگ از دوستاست. خدا دوستا را کم نکنه. بیادر اگر کسی توشک اوچی پالنای وطنی کار داره، توشکای ترکی بالش تو کار داشته باشه، پیسا به عمده پرشون بر شما میتیم. پادرت من است در مریلند آن پلاس زندگی میکنم. دیگه امروز یک نمایش است امروز از یکی از برادرای مشهور و شخصیت‌های مشهور بیادر مصاحبه داریم. خب تشکر بسیار. نه گلمای بسیار وطنی خوب است. خب گلمای وطنی یارا خو نمبرم است 443-676-5494 و 443-676-5494. امیر بلبری این هر کسی میتونه از امریکا باشه ما با ارتباط بگیره. ما به حساب همین چیزای وطنی باشه، جنسنگ انرژی باشه، دیگه بعضی چیزا رو عمده دکاندارا رو پرچی میتیم. یک جنسنگ مرا پتی یک جنسنگ روشن صاحب پتی پالنای وطنی است. روشن صاحب چی شد؟ اون اینجا. بگم جنسنگ بر روشن صاحب ببر. توشک ترکی باشه، دیگه خدماتی که مدد جنسنگ وطنی هم داره. قربانت. این رو بر روشن صاحب باش بگم را. میره به روشن صاحب هم بر خودت. تشکر بسیار زیاد. میبینیم باز بخیر. وطندارای خود سلام میگیم. قربانت. سلامت باشین. حتما بیاین دوست. یک بچگه که متقن پیش ما. سلام. اسم مبارک چی است؟ محب الله جان. چی کار آمدی امروز؟ امروز آمدیم اینجا یک میله است. خوش هستی که افغانات میبینی؟ بسیار. چی خریدی برات؟ نه؟ وقتی چیز نخریدیم آینده آمدم. پدر جان تا ماکم بگی، مادر جان تا بگی، ماکم بگی باز دور چیزای خوش پیدا میشه. پیرنتون باناست، واسکتاست، بوتای مقبول است، انگشتراست. امروز که باز از دست بره باز دیگه پیدا نمیتونیم. چند بیادر هستین در خانه؟ چند نفر هستین؟ ما فامیل ما 9 نفر هستیم. باید تا بیادر خواهر. چرا کم؟ ماشاءالله. اینم بیادر پس بخیالم. ماشاءالله. نام چی است؟ شفیع الله است. اینگه او رو رخی تبیتن ندی پختو پیگی. پشتو زبان هستین. از کدام ولایت افغانستان هستین؟ لوگری هستین؟ چقدر خوب. چطور هستی؟ مینا. ماشاءالله. How are you? نام خدا. چند سال میشه اینجا آمدی؟ سو کلاش چی داخل ایجه؟ یاو کالای ده. یک سال است آمدین؟ بله. راضی هستین از امریکا؟ امو رفیقای کابل تان اگه گیرتان بیا اینجا قدش رفیقی میکنین یا میزنیشن؟ یک سلام رایی کنین برشان. یک سلام تقدیم خاص انجام لیلا دار. یک نامش بگین. عبدالباسط. اسرا؟ عبدالباسط. رفیقای تن جان تان است. تشکر از شما. تشکر. فامیلی تان، دوستا را پدر جان سلام برسانین. دیگه برین خیلی شما میگن چیز بخرین، ما برم دوستای دیگه رو ببینیم. خداحافظ. رسیدیم به این جایی که مسئولین این مسجد مبارک پیدا کردیم که این مسجد چقدر نام خدا کلان است. مسجد ترکاست و این افغانای ما نام خدا به اینجا بسیار سهم کلان دارن.
سلام وقتان بخیر. خوب هستین؟ سر شما خوب است؟ اسم مبارک شما؟ خدیجه جان. چقدر نام مقبول دارین؟ دیگه دوستایتان هست؟ ماشاءالله. اسم اونا چی هست؟ سلام. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ اسم شما؟ مهناز. اونام دوستای شماست؟ You are Turkish? Broken? دوستا هم از ترکیه هستن، هم از بروکین هستن. خب دلیل میفهمم. ترکی را میفهمم. خیلی دیخی رفیق شده دیگه بلد هستیم. چند سال میشه اینجا هستیم؟ پاسپورت گرفتیم دیگه. با خود دوشه بگیرم. در اینجا در این نزدیکی ها میشینیم؟ خوش به حالتان. چه خوب مسئول هست اینجا؟ خب خودم مسئولیت مسجد هم هستیم. چی جور کردین امروز؟ خب این غذای افغانی است یا ترکی است؟ ماشاءالله ماشاءالله. شیرین است دیگه. دوستای نازنین ببینیم که چقدر شیرین است. انواع روغن پخته میشه و ایام هم زمان امیال در حال پخته کردن است. من فن بلگیسی بر خب من دیگه یاد ندارم. چیزی یاد ندارم. ابد همه قدر یاد دارم دیگه. دقیقاً. خب تنها هم از این پخته میکنیم فعلا. اینجا چی هست؟ بلغاوه است. ماشاءالله. اونجا حتما میریم. چطور است؟ از خرید بازار تا دوستان میخرن خوش دارن؟ خودتان شیرینی را خوش دارین؟ خودتان شیرین هستین. شیرینی هم خوش دارین؟ ماشاءالله. دیگه اسمتان یادم رفت. مهناز جان نازنین شما هم دیگه همراه خواهرتان همکاری دارین؟ خب دو تا شیرین دو تا عسل یک جای هستن. خدمت میکنن. خب خدمت خوب در به خاطر مسجد به خاطر هموطنهای خود. خوش شدیم امروز شما را دیدیم. کدام پیام اگر داشته باشین یک سلام برای دوست تقدیم کنید. نامش رو بگید. چقدر خوب. دوستای نازنین خیلی خدیجه جانم با ما هست. از این بریم. نه نکنید نمیتونید. خیره. دیگه اینجا مشتری آمدن چپس میخورن. چپسای مزه‌دار. نوشی جان. این رفیق ترکی شماست؟ اوکی. Where are you from? I'm from Turkey. Oh, how long have you been here? ماشاءالله. 2 سال است که اینجا آمدم. من انگلیسی من ضعیف است دوستا خدا. My English is not so good. This is the best place in the US. There is no more the same like this mosque. Yes. It's also Turkish style. MashaAllah. It's amazing. We are making festival every year. Yes. People are coming here and they are just amazing event. Wow. ببینید لباس هم اینجا است دوستا. چقدر ببینید لباس های مقبول است. ساری دامن است و پنجابی است. چقدر خوبش و اینجا چقدر لباس های مقبول است. ببینید خدیجه جان لطف کردن ما را آوردن داخل مسجد و خواستیم بر شما نشان بدیم که داخل از این مسجد کسایی که در اینجا افغان هستن تا هنوز ندیدن یا شما کسایی که در بیرون هستید ندیدن داخل از این مسجد چی جریان دارن. یک بخش از این مسجد کاملا داخل از این رستوران است که ببینید چقدر رستوران کلان است دوستا. یک چرخه میزنیم. خیلی خدیجه جان تو هم با ما یک چرخه بزن سعی کنید چقدر یک رستوران بزرگ است و چقدر مشتری ها دارن اینجا برای صرف طعام میان. خدیجه جان دیگه اینجا بخش رستوران است. خب اینجا چقدر صبحکی هم فعال است؟ شب هم چاشت هم؟ از صبح از به نظرم از 9 بجه صبح هست تا 8 شب. بعد از 8 شب بسته میشه. غذاهای وقتی که میمانی باشه اینجا ترکیه که میمانی بگیرن یا عروس شب هم پلاس میباشه. خب چی نوع غذاها در اینجا ترکی پخته میشه تنها یا؟ اینجا فرمایش میدی که برای چه کسان غذای ترکی هم هست. اینجا آشپزای مورد هستن. نصفش افغان است نصفش افغان است که در ترکیه زندگی کنن. میتونن کسایی که میخوان عروسی که اینجا عروسی خدا بگیرن میتونن همراه افغانای مکسیکن هر چیزی که میخوان نکنن یا چیکار. اینجا عروسی هم گرفته میشه. پیمن میشه عروسی میشه. چقدر خوب. سالونایش هست دیگه اونجا. سالونی هست که وقتی که عروسی شد یا سالگرد میشه عروسی میشه. ماشاءالله. یعنی مسجد هم است و پالش نکاحخانه است. سالن عروسی داره، رستوران داره.
کلش اینکلود است به گفته انگلیسی خانه و چقدر خوب مجردات دیگه جایتان پیدا کنین این اینجا کسایی که نگاه میکنن خیلیتان گیر کنین خوب جای براتون معرفی میکنه اینجا تمام مشکلاتتان حل میشه و باش خودشان هم ما خودشان در تصویر نمیگیریم دوستا ببینید چه نوع خوب غذاها دارن مرغ دارن و اما سیمیچی گفته غذای ترکی است مزه میده دیگه و خیلی ما دیدم که مشتری زیاد داره او دیگه کدی چیز خوردن نمیشه اما رقمی او تو مثل چای چای کافی تو بازی تو زود او میشه دادم یعنی باید بجریم خب چقدر مقبول پیش میریم دوستا ببینیم که چقدر اینجا کلام است اینجا دو از بچه مشکابای ترکی است خیالم چقدر مقبول دارم سریال های عثمان و طغرل که ما میدیدیم نام خدا بسیار نفرها اینجا زیاد است دیگه اون طرف هم افغانای ماست ما نمیگیریم افغانای خدا چون بعضی هاشون فامیل هستن میرم خیلی در دیگه بخش هستن و ما برای اولین بار است که در امریکا یک جای بینوبار دیدیم اگر نه اینجا غیر موتر دیگه آدم نمیگیریم این امروز احساس کردم که یا ما در شارنو هستم یا در ترکیه هستم زیادتر از معلومان هستن اینجا اینجا آپارتمان هست معلومه آپارتمان و جا خیلی خوب جاست من درستی میشم مگم خانه من نزدیک معبد هندی هست اوه چقدر خوب یگان دفعه اینجا میره انگلنگ منگلنگ نگاه قبول ہے در ببین شناخته بوده اموجا والی نگاه میشه اونجا رفتیم دوازده خاطر هم خدایاشون کسایی که در بغلشون میرفتن این کیلومتر میرفتیم سه میگن اونجا ما رو میرن شما غلط چند خانه خیلی یاد نداشتیم نمیفهمیم در با فرهنگش آشنایی نداشتیم من قسم آدمی هستم که میفهمم درباره ریلیجن که هستم مثلا بودیزم هست جودیزم هست کریستین هست مسلمان هست بعضی که مسلمان هست میفهمم اما میگم درباره خیلی میفهمم یگان تا پرسانم میکنه درباره کریستین دوستای تو اینجا زرق چی از کشور است بابرشان اکسپلیک به خاطر من قصدم از طریق مکتب خود در هر جای میریم ماشاءالله حتی که از ما در خانه باید هستم رفتیم واو من در SGA هستم SGA Student Government Association ما خدا نمی‌دونم اینجا فلچر پا داریم در هر مکتب میریم مثلا در مکتب که اگر میشه دوم میریم در مثلا کل SGA جوین میشیم که کل مکتب ها مثلا اینجا یک دو مکتب برای روزوال های سکول روزوال اینترنشنال های سکول که خودم میرم چند مکتب این پیجی کانتی یک جا میشیم نام خدا اینجا بلد شدی دیگه 6 سال تیر کرده دیگه دوستا حال خود دیگه از اینجا هست آمدیم در بسمن یا در زبان ما شما تکوی میگن در تکوی از اینجا ببینیم در تکوی از این مسجد چه چیزا جریان داره به چقدر خوب جای نمازهای خوبش خلچه جان که ما رو به یاد مسجد افغانستان مندازه سعی کنیم دوستا چقدر جای نمازهای مقبول است اینجا یا دیگه مستقیم از ترکیه وارد میشه دیگه شاید دیگه چون اینجا کلا ترکیه ها زیاد هستن سعی کنین دوستا جای نمازهای خردم است کلان هم است هر رقم جای نماز است و چقدر اینجا منطقه‌های بسیار خوبش است کلان که برای خانم‌ها میشن اینجا فروخته هم میشن دیگه یعنی امریکا یک چیزی است که هر جای خود استفاده میکنن دیگه نه منظرهای خوب داره باش که اونا ترک هستن در چی تصویر نیاین نیستن خب افغان هستن نام خدا افغانای ما اینجا رشد کردن که در جای نام خدا چی دارن شریک هستن خب تازبه های مقبول و کتابخانه بسیار خوب اینجا کتابخانه است کتاب است دیگه قرآن شریف به هر لنگویج است دین روز که اینجا بودیم در وقت نماز یک مرد آمد قرآن کریم اسپانیشی بود ترجمه اسپانیشی او بود ارسیش یک دانه گفتم من گفتم قرآن شریف انگلیسی و عربی داره خلاص کرده بودم رفتم دافع منافع که میشستم نامش یوماس است او را پرسیدم گفتم نداره رفت ناز باکس واکر در شدن عربی داد انگلیسی چقدر خوب بازی ها را باید هدیه بکنی اینجا هدیه میشه اما در باکس واکر هستم تو خودت میگیری خب چقدر خوب این دوستا دیگه از این که ساسرهای تاریخی هم هست چقدر اینجا کلان است ماشاءالله
خوش شدیم، بسیار زیاد تشکر. دیگه میریم در خود داخل مسجد، خود اصل جای همونجا میریم. میخواد چه جان بریم دوست. این مسجد در قلب واشنگتن است تقریبا دیگه. دوستان نازنین سعی کنید چی یک مسجد کلان است. بیاین یک دفعه گنبد زیر ببینیم دوستا چقدر زیباست و خیلی یک فضای متیخ. فکر میکنیم در کارت سفید افغانستان هستیم. والا بعد از خیلی 2 سال که میشد اولین بار است که ما اومدیم در یک مسجد کلان. البته در ماه محرم یا میرفتیم در مسجد ایرانیا که باز داخل نمیرفتیم دیگه، قدر شاید اجازه نمی بود دیگه. اینجا خوب است که امروز آمدیم و یاد مسجد افغانستان، یاد کارت سخی، یاد مسجد کلان افغانستان افتیدیم. و قانونی چه گفتین اینجا؟ قانون داره که هیچ کس بدون چادر ندیدم داخل مسجد. بله یا اینجا که میبینید که یک مکتب مسجد دیگه ما برنامه پیجیمی اینجا که اصلا معلومه افریقان امریکن ها زیاد میان که اما اتش چکه 2 سال و 3 سالش چادر دست دارن مثل مکتب باری هستن ولی مسجد اما اینجا که مسجد خاص مردم میتونه بیرون بدون چادر داشته باشه و داخل کنن. باید تئوری داریم که ما چادر که چپن داریم که با نماز خدا رو بخوانن یا اینجا از طریق مکتب از طریق یگان جای دیگه مردم مثل ما که نیستن میان اینجا رو سعی میکنن مثل یک موزیم وارد. چقدر خوب دوستا. یعنی قانونی چی است که هر کس داخل مسجد میاد بچه‌ها باید عبا داشته باشه. چی دخترها باید عبا و همه چی داشته باشه؟ چادر، چپن و چادر داشته باشه. چقدر امو احترام امو قانون یا مراعات میکنن. بسیار زیاد تشکر خیلی جان که اینجا هم دیدیم. من به نظرم با شیرین به کابسته کردن جورش خب چقدر جای خوب اینجا نماز میخوانن دوستا. اونجا شما میبینین که برای نکاح بسته میکنن. پیشتر که درباره شما گپ زدیم که اینجا نکاح بسته میشن. قسمت از چه جای مقدس، چه جای خوب است دیگه. خدا کل آرزومندا رو برسونه. دوستا جای شما خالی. رسیدیم با قسمت آخر برنامه. آیس کریم هم خریدیم چون هوا بسیار گرم شده با فامیل یک جای دیگه. یک دانه آیس کریم هم خریدیم چون اینجا آیس کریمی که آورده بسیار مزه‌دار است. ناگزیر با شما خداحافظی میکنیم دیگه. کسایی که سابسکرایب نکرده چینل رو سابسکرایب کنه. آرزو میکنم از برنامه لذت برده باشین با فرهنگ ترکیه و افغانستان که امروز محفل یعنی به حساب محفل به مخاطر بود که لباسا را آورده بودن، برندها را آورده بودن، آشنایی پیدا کرده باشین. تا برنامه دیگر خداوند یار و مددگارتان. سابسکرایب یاد نره. ان شاء الله برنامه خوبی دیگه در راه است.